با سلام درود به یاران عزیزم و آرزوی توفیق و سلامتی شما یاران گرامی در کلی مراحل زندگانی. دوستان عزیزم، خواجه شمس الدین محمد حافظ شیرازی لسان الغیب بفرماید یک دم غریق بحر خدا شو، گمان مبر که از آب هفت بحر به یک موی تر شوی. حافظ وجود سالک رو به یک قطره تشبیه میکنه، قطره ای که به سبب نفخه الهی از دریای وجود در هیئت شما و من ظهور میکنه و بعد به مرجع خودش برمیگرده، مانند قطره ای که از دریا تبخیر میشه و به هیئت ابر در میاد و دوباره از ابر میباره، صورت غرقه در مرجع و منشأ و سرچشمه. این شرح سلوک سالک در مسالک معرفت انشائی جوهریه. حافظ می‌فرماید بکوش که صاحب خبر شوی، تا راه رو نباشی کی راه بر شوی. دست از مس وجود چو مردان ره بشور، تا کیمیای عشق بیابی و زر شوی. در مکتب حقایق پیش ادیب عشق، هان ای پسر بکوش که روزی پدر شوی. خواب و خورت ز مرتبه خیش دور کرد، آنگه رسی به خیش که بی خواب و خور شوی. گر نور عشق حق به دل و جانت افتد، بالله کز آفتاب فلک خوبتر شوی. یک دم غریق بحر خدا شو، گمان مبر که از آب هفت بحر به یک موی تر شوی. از پای تا سرت همه نور خدا شود، در راه ذوالجلال چو بی پا و سر شوی. وجه خدا اگر شودت منظر نظر، زین پس شکی نماند که صاحب نظر شوی. بنیاد هستی تو چو زیر و زبر شود، در دل مدار هیچ که زیر و زبر شوی. گر در سرت هوای وصال است حافظا، باید که خاک درگه اهل هنر شوی. حافظ می‌فرماید اون چیزی که باعث میشه که ما از خود بیگانه بشیم، ارتباطمون با جوهر خودمون که نفخه الهیه قطع بشه، ملزومات حیات جسمانی. حافظ می‌فرماید خواب و خورت ز مرتبه خیش دور کرد، آنگه رسی به خیش که بی خواب و خور شوی. البته فقط حافظ نیست که این اندرز رو میده، که این درس رو میده، که این آموزه رو به شاگردان خودش یادآوری میکنه و تذکار میده. افصح المتکلمین سعدی شیرازی، یکی دیگر از استادان و ناصحان مکتب تصوف و عرفان و طریقت فقر و درویشی، می‌فرماید تن آدمی شریف است به جان آدمیت، نه همین لباس زیباست نشان آدمیت. خور و خواب و خشم و شهوت شغب است و جهل و ظلمت، حیوان خبر ندارد ز جهان آدمیت. به حقیقت آدمی باش و
وگرنه مرغ باشد که همین سخن بگوید زبان آدمیت. اگر آدمی به چشم است و دهان و گوش و بینی، چه میان نقش دیوار میان آدمیت؟ رسد آدمی به جایی که به جز خدا نبیند، بنگر که تا چه حد است مکان آدمیت. پس مشاهده میکنیم که حافظ و سعدی و سایرین از اکابر مکتب تصوف و عرفان در هر نقطه ایران یا جهان که زندگی کردن، آموزه های یکسانی رو گرفتن و بر اساس اسلوب و روش خاصی توسط اساتید خودش تربیت شدن و بر همون اساس هم شاگردان خودشون تحت تعلیم و تربیت گرفتن. خواب خورد ز مرتبه خیش دور کرد، آنگه رسی به خیش که بی خواب خور شوی. وقتی که حافظ یا سعدی راجع به خوردن و خوابیدن صحبت می کنند، مقصودشون این نیست که به شاگردانشون بگن دست از خوردن و خوابیدن بکشید. به هیچ وجه. این استادان میخوان به شاگردانشون بگن غرض از بودن در چرخه حیات رو محدود به رفع نیازهای جسمانی مانند سایر جانوران نکنند، به این حد بسنده نکنند که اوقاتشون به خوردن و خوابیدن و برآورده کردن سایر حوائج جسمانی صرف بشه، بلکه همت بلند داشته باشن و در پی به فعلیت رسوندن استعدادهای جوهریشون باشن، مانند اینی که همه صدفها استعداد یکسان برای درست کردن مروارید دارن، اما تعداد صدفهایی که مروارید درست میکنند نسبت به کمیت تمامی صدفهایی که در دریاها و اقیانوسها وجود داره بسیار اندک. چرا؟ چون سایر صدفها اون قوه و ظرفیت جبلی خودشون رو به فعلیت نمی رسونند و همیشه خالی از مروارید هستند. پس بزرگانی مانند سعدی و حافظ و عطار و مولانا خان یادآوری بکنند که انسان موجودیه که می تونه خودش رو بسازه، دائم در حال ساختن وجود خودش باشه تا به اون درجه در نردبان انشائی سیر تحول جوهری پیش بره که سر تا پای باطنیش غرق در انوار الهی بشه و بتونه برای سایر هم نوعان خودش، بلکه جهان، دستاورد معنوی به همراه بیاره. مولانا می‌فرماید در طلب گوهر یکتای عشق، موج زند موج چو دریا دلم. تا به جوهر وجود، به گوهر هستی دست پیدا کنه، گوهر هستی که دردانه عشق، عشق دردانه است و من قباس و دریا میکده. سر فرو بردم در اینجا تا کجا سر برکنم، گرچه گرد آلود فقرم شر باد از همتم، گر به آب چشمه خورشید دامن در کنم. تا
تا ادامه این گفتار شما یاران عزیز و به خدای بزرگ است.